بهار آمد زی عمرم باز یک سالی دیگر بگذشت. تمامی زندگی آهسته از پیش نظر بگذشت. به مثل گوشت و ناخن همیشه با وطن بودم، اگرچه نصف عمری بهترینم در سفر بگذشت. وطن در هر کجا آمد به سر فارم هوای تو. من از آن سوی اقیانوس بشنیدم صدای تو. اگرچه در میان طوفان و موج بحرها بودند، ولی آمد به گوش من صدای رودهای تو. به وقتی بازگشتن چون رسیدم بر حدودت من، زی سر تا پا شدم مفتون و شیدای نمودت من. نشستم در زمین تو، پریدم در هوای تو. به آواز درودت من، به آهنگ و سرودت من. اگرچه بارها افتادم از یار و دیارم دور، به سیاحی مرا کردند گرچه دوستان مشهور. ولی در همه جا، در همه کنج و کنار دهر، همیشه با وطن بودم، همیشه با وطن مسرور.